درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 68مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 25مین قسمت از داستان سیاوش. میریم سراغ پدر عمر، میریم پیش پدر عمر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر جوانان خوب میهنم، آن دسته از جوانان برومندی که میروند تا درفش بر خاک افتاده کاویان را پس از 1400 سال از زمین بردارند و یک بار دیگر مانند نیاکان سربلند خود سری در میان ملت‌های سربلند جهان برافرازند. در نشست امروز همانگونه که پیشتر هم گفتم، پیش از پرداختن به دنبالی داستان سیاوش میخواهم سخن دیگری با شما فرزندان خوبم در میان بگذارم، سخنی که شاید همه زمان نشست امروز ما را بگیرد. نتوانیم امروز به داستان سیاوش برسیم. در شاهنامه فردوسی با زنان و مردان بزرگی آشنا میشویم که همتایشان را در هیچ یک از رزمنامه‌های کلان جهان مانند ایلیاد و اودیسه یونانی یا مهابهاراتا و رامایانای هندی یا گیلگمش سومری نمیتوان یافت. زنان و مردانی آنچنان بزرگ که هر یک به تنهایی میتوانند نماد فرهنگ ایران و درفشدار فرهنگ ایران شهری باشند. مردانی مانند سام نریمان، زال زر، رستم دستان، گیو و گودرز و بیژن و کیخسرو و پشوتن و دیگران، و زنانی مانند سیندخت و رودابه و گردآفرید و گردیه و بسیاری زنان بالا بلند دیگر. ولی در این نامه کلان که شاه نامه‌های جهانش می‌دانیم، هیچ زن و مردی در پاکیزگی و گرانمایگی و بیگناهی به پای ایرج پسر فریدون و سیاوش پسر کیکاووس نمی‌رسند. به سخن دیگر، اگر شاهنامه را یک گنجینه پر از گوهرهای گرانبها بدانیم، دو گوهر بسیار درخشان در آن خواهیم یافت. یکی ایرج پسر فریدون و دیگری سیاوش پسر کیکاووس. شگفتا که هر دو شاهزاده و هر دو به دست خویشان خود کشته می شوند. من هنوز نتوانستم بفهمم این همانندی شگفت‌انگیز در این دو داستان برای چیست. در اینجا چه رازی در میان است؟ چه رازی نهفته است؟ نمیدانم. چرا در پی هر دو کشتار دریا خون روان می شود؟ ایرج و سیاوش چه داشتند که سهراب و اسفندیار نداشتند؟ حتی رستم نداشت. چرا در پی کشته شدن آن دو گرانمایه سهراب و اسفندیار خونی بر زمین ریخته نشد؟ ولی هر چکه از خون ایرج و سیاوش زمینی 10 سال کشتار از هر دو سوی نبرد رو فراهم ساخت. هر دو سرزمین را به آتش کشید. ایرج و سیاوش چه داشتند که سهراب و اسفندیار نداشتند؟ فریدون پس از پیروزی بر ضحاک سرزمین‌های زیر فرمان را میان 3 پسر خود تور و سلم و ایرج بخش کرد. سراسر اروپا را به پسر بزرگش سلم، بخش بزرگی از آسیای میانه تا چین را به پسر میانه‌اش تور که توران از او ساخته شد از او نام گرفت، و ایران شهر و میان رودان یا همین عراق کنونی که دل ایران شهر بود را هم به کوچکترین پسرش ایرج داد. بدو داد کو را سزا دید گاه، ایران را داد به ایرج. کو را سزا دید گاه، همان تیغ و مهر و نگین و کلاه. سران را که بود هوش و فرهنگ و رای، بر او را چه خواندند ایران خدای. نشستند هر 3 به آرام و شاد، چنان مرزبانان فرخ نشاد.
هر سه پسر از آنچه که پدر با آنها بخشیده بود خرسندند، ولی اهریمن همیشه در کمین است. برآمد بر این روزگاری دراز، زمانه به دلدر همی داشت راز. فریدون فرزانه شد سال خرد، به باغ بهار اندر آورد گرد. ماهای سپید بر سرش نشستند و چین و چروک پیری بر چهرش. اندک اندک بجنبید مر سلم را دل ز جای، دگرگونه تر شد به آیین و رای. دلش گشت غرقه به آز اندرون، پراندیشه بنشست با رهنمون. این رهنمون کیست که پراندیشه بنشست با رهنمون؟ این رهنمون کیست؟ سلم که همون اروپاست با چه کسی به هم پرسگی نشسته است؟ پاسخ روشن است، با دیو آز، دیو رشک. دلش گشت غرقه به آز اندرون، نبودش پسندیده بخش پدر، که دادش به کهتر پسر تخت زر. پسندش نیامد که چرا اروپا را به من داد و ایران را به ایرج. به دل پر ز کین شد به رخ پر ز چین، فرسته فرستاد زی شاه چین. در پیامی که به سوی تور میفرستد میکوشد تا دیو آز را در نهاد او هم بیدار کند و به ستیز با ایرج برانگیزد. این بدکرداری اروپا با مردم ایران همیهنان هم ریشه در تاریخ بسیار کهن دارد. هرگز هیچ یک از دولت‌های اروپایی را دوست خود ندانیم. در هیچ چرخه‌ای از روزگار هیچ یک از سرزمین‌های اروپایی دوستان مردم ایران نبودند. در همیشه تاریخ زهر خود را در کام ما مردم ایران ریختند و ها میریزند. هر روز به دست آویزی. این ستیز، این بدکرداری اروپا با مردم ایران، چنانچه در شاهنامه میبینیم، ریشه در تاریخ بسیار کهن دارد. بردن خمینی از عراق به فرانسه و همکاری های همه‌سویه دولت های انگلیس و فرانسه و آلمان و رادیو بی بی سی لندن و دیگر نیروهای امنیتی و دستگاه های سخن پراکنی اروپا با خمینی و حزب توده و کمونیست های ایران ستیز همگی در همین راستا سازماندهی شدند. تور نابخردتر از این است که بتواند در برابر دیوکامگی های سلم پایداری کند. پیوند ناخجسته این دو برادر در راستای زیاده خواهی آغازگر جنگ های خونین و خانمانسوزی است که بخش بزرگی از شاهنامه را به رنگ خون آورده است، رنگ خون پاشیده است. خون برادر به دست برادر در راستای فزونخواهی و تاخت و تاز دو دیو گردن فراز آز و نیاز. اندیشه ناروای خود را در نامه‌ای با برادرش تور در میان میگذارد که میان سه برادر من بزرگترم و ایران میبایست از آن من میشد. گذشته ز من تاج و تخت و کلاه نزیبد مگر بر تو ای پادشاه. اگر من هم نبودم میبایست به تو داده میشد. پس از من تنها تو زیبنده تاج و تخت شهریاری ایران شهر بودی، نه ایرج. چو ایران و دشت یلان و یمن، به ایرج دهد روم و خاور به من. روم همون میدونید که تا همین چندی پیش هم اروپا رو روم میگفتن یا فرنگ. روم را به من داد، اروپا را به من داد، خاور زمین را به من داد، آن سو را به تو داد و ایران را که گل سرزمین های جهان است داد به پسرش، به برادر کوچکتر من ایرج. به بیگانه نداد، ایرج برادر آنهاست. سپارت تو را دشت ترکان و چین، که از ما سپهدار ایران زمین. کدام یک از ما سزاوارتر است
سالاری و سروری بر ایران زمین بودیم. نخست میبایست به من داده میشد، اگر من نبودم به تو. ولی پدر این کار نکرد. بدین بخشش اندر مرا پای نیست، به مغز پدرت اندرون رای نیست. گوید پدرت، نمیگوید پدرمان. فریدون پدر هر دوست. به مغز پدرت اندرون رای نیست، پدرت خرد ندارد. چو این راز بشنید تور دلیر، برآشفت ناگاه چون تند شیر. به یاد داشته باشیم فریدون کیست. این دو پسر درباره چه کسی گفتگو میکنن؟ فریدون نماد فرهنگ ایران شهری، فریدون کسی که ایران را پس از 1000 سال از زشتکاری های ضحاک رهایی بخشید. اکنون این دو ناجوان مرد، این دو برادر، دو فرزند نابرازنده فریدون، این گونه درباره پدر به داوری نشستن که در کله پدرت مغز نیست. سرانجام هر دو برادر در این نکته هم‌آوا میشوند که پدر بر آنها ستم ورزیده و باید بر پدر بشورند و ایران شهر را از ایرج پس بگیرند. پس یک سخنگوی تیزهوش و شیوا سخن برمیگزینند و او را به پیامبری نزد پدر میفرستند. سخن سلم پیوند کرد از نخست، ز شرم پدر دیدگان را بشست. سلم که همان اروپا باشد، با درشتناکترین سخنان پدر را به باد نکوهش میگیرد که تو شرم از خدای نکردی، گل سرزمین های جهان را که ایران است به ایرج بخشیدی و اروپای سرمازده و دیگر سرزمین های نادلپسند را به من و تور دادی. اکنون باید هرچه زودتر تاج از سر بی ارزش ایرج برداری و همه داشته های او را به من و به برادرم تور بدهی، وگرنه سواران ترکان و چین هم از روم گردان جوینده کین، فراز آورم لشکر گرزدار، از ایران و ایرج برارم دمار. ببینید از ایران انگاری که درباره سرزمین دشمن سخن میگوید و از ایرج آنگونه سخن میگوید که انگاری دشمن است، برادر کوچکتر آنهاست. اگر چنین نکنی، اگر ایران را به من نسپاری، فراز آورم لشکر گرزدار، از ایران و ایرج برارم دمار. بنگرید پستی و فرومایگی این دو فرزند بدگهر، این دو نابرادر را. سلم به خوبی می‌داند که پدر پیر شده و توان رزمیدن ندارد. پس می‌کوشد هراسی در دل پدر پیر بیفکند که آنچه را که می‌خواهیم اگر انجام ندهی، با سپاهی سنگین از اروپا و چین بر تو یورش خواهیم آورد و دمار از روزگار تو و پسر دلبندت در خواهیم آورد. تا گفته پیداست که فریدون با شنیدن این سخنان درشتناک از سوی پسران خود بسیار دلازرده و پریشان می شود و در پاسخ به پیام آور می گوید: بگو آن دو ناپاک بیهوده را، دو اهریمن مغز پالوده را. مغز پالوده یعنی مغزشون از میان رفته، از مغز شسته است، مغزی ندارن، مغزی در کله هاشون نیست. ندارید شرم و نه بیم از خدای، شما را همانا همین است رای. به تخت خرد برنشست آزتان، چرا شد چنین دیو انبازتان. بترسم که در چنگ آن اژدها، روان یابد از کالبدتان رها. مرا خود ز گیتی گه رفتن است، من پیرانه سر آماده چشم پوشیدن از جهانم. مرا خود ز گیتی گه رفتن است، نه هنگام تندی و آشفتن است. زمان رزم نیست برای من. کسی کو برادر فروشد به خاک، سزد گر نخوانندش از آب پاک.
جهان چون شما دید و بیند بسی، نخواهد شدن رام با هر کسی. فریدون با چنین پیامی فرستاده پسران را باز می‌گرداند و با ایرج به همپرسگی می‌نشیند. ایرج با شنیدن آنچه که میان پدر و برادران گذشته نگه کرد. پس ایرج نامور بدان مهربان پاک فرخ پدر چنین داد پاسخ که ای شهریار، نگه کن بدین گردش روزگار، که چون باد بر ما همی بگذرد. نگاه کنید این جوان خردمند رو، ایرج کوچکترین فرزند فریدون، کوچکترین برادر. این که میگویم در سراسر شاهنامه تنها دو گوهر بسیار درخشنده، خورشید گونه، درخشان، پرهنر و بیگناه و پاک، چند اندازه پاک. هیچ پهلوان دیگری را در شاهنامه به پاکیزگی ایرج و سیاوش نداریم. اگر هست من شادمان میشوم کسی به من نشان بده. که چون باد بر ما همی بگذرد، خردمند مردم چرا غم خورد. آقا به پدر میگوید پدر جان چرا غم میخوری؟ پدر گرامی، دنیا در حال گذر است. روزگار همه ما را میپژمراند، همی پژمراند رخ ارغوان، کند تیره دیدار روشن روان، کند تیره دیدار روشن روان. آقا بینایی را میگیرد، چشمانمان کور میشود، موهای ما سپید میشود، چین و چروک بر چهرهمان مینشیند و سرانجام گه رفتن است. با آغاز گنج است و فرجام رنج، پس از رنج رفتن ز جای سپنج. این همه رنج در درازای زندگی، در گذرگاه پرپیچ و خم و پرفراز و فرود زندگی، سرانجام رفتن ز جای سپنج، جای موقتی ناماندگار. چو بستر ز خاک است و بالین ز خشت، درختی چرا باید امروز کشت، که هر چند چرخ از برش بگذرد، بنش خون خورد بارکین آورد. پدر جان چرا ما باید در اندیشه اینها باشیم؟ خداوند شمشیر و گاه و نگین، شما دید بسیار و بیند زمین. پادشاهان بسیار آمدند و رفتند، باز هم خواهند آمد و خواهند رفت. از آن تاجور شهریاران پیش، ندیدند کین اندر آیین خویش. جمشید، هوشنگ، کیومرث، تیمورث، فریدون، پادشاهان پیش هیچ یک اینگونه نبودن. چو دستور باشد مرا شهریار، به بد نگذرانم بد روزگار. نباید مرا تاج و تخت و کلاه. آقا نمیخواهم، نباید مرا تاج و تخت و کلاه. شوم پیش ایشان دوان بی سپاه. آقا خودم میروم به پیشگاه برادرانم، آنها از من بزرگترن، من دوستشان دارم، آنها برادران منن. بی سپاه دوان میروم به پیشگاهشان، بگویم که ای نامداران من، چون گرامی تن و جان من، به بیهوده از شهریار زمین، مدارید خشم و مدارید کین. آقا چرا از پدر این همه خشم دارید شما؟ دلی کینه ورشان بدین آورم، سزاوارتر زان که کین آورم. سزاوارتر زان که کین آورم، یعنی بهتر است که از جنگیدن بهتر است. من خودم میروم پای پیاده، میروم همه آنچه را که دارم به آنها میبخشم و دلشان را دوباره به دست بیاورم. پاسداشت ارزش‌های خانوادگی و ارزش‌های مردمی پدر جان برای من بسیار بیشتر از تاج و تخت پادشاهی دارای ارزشند. من تاج و تخت نمیخواهم، من مهر برادرانم را میخواهم. میخواهم آنها دوستم داشته باشند و من دوستشان بدارم. بدو گفت شاه ای خردمند پور، برادر همی رزم جوید تو سور. برادرانت
خواهان جنگ و ستیز خونریزی اند و تو در پی دوستی و مهر برادری، به بهای چشم پوشی از همه آنچه که داری. مرا این سخن یاد باید گرفت. فریدون به پسر کوچکش میگوید من باید از تو یاد بگیرم. مرا این سخن یاد باید گرفت، ز مه روشنایی نیاید شگفت. تو ماه تابنده پرفروغی، تابش این همه روشنایی نباید مایه شگفت من باشد، چرا که این درخشندگی، این فروغ در سرشت توست. ز تو پرخرد پاسخ ایدون سزید، دلت مهر پیوند ایشان گزید. ایدون یعنی اینچنین، ولی همچو جان و سر پربها، نهد بخردند در دم اژدها. چو پیش آیدش جز گزاینده زهر، که از آفرینش چنین است بهر. یک بار دیگر این را نگاه کنیم. چه پیش آیدش جز گزاینده زهر، ولی همچو جان و سر پربها، نهد بخرد در دم در اژدها. چه پیش آیدش جز گزاینده زهر، که از آفرینش چنین است بهر. ما راستینگی این سخن فریدون را در روزگار خودمان دیدیم. ببینید در سال 57 کوچی، هنگامی که زادگان سلم و تور به یارمندی همان اروپا شرم از دیدگان شستند و در خیابانهای ایران خروش برکشیدند که تا شاه کفن نشود این وطن نشود، شاه با رفتاری بسیار همانند رفتار ایرج گفت همه شمایانی که آرزوی مرگ مرا به دل دارید، فرزندان و برادران و خواهران منید. اگر مرا به شاهی نمیخواهید، من میروم و همه آنچه را که با کار و کوشش بسیار برای بهزیوی و بهروزگاری شما ساخته‌ام را به شما وامی گذارم. اگر آخوندها و کمونیستها را فرمانروایی بر خود میخواهید، فرمانروایی این دیوان گردن فراز گوارای جانتان باشد و بماند. شاه نمیخواست خاک خوب میهنش را با خون فرزندانش سرخ کند، ولی برآیند کار او چه شد؟ چه شد که در نبودن او سرزمینی که روزی روزگاری شب چراغ روزگاران بود، در آستانه نابودی همیشگی جا گرفت. سرزمینی که ریشه در هزارهای تاریخ دارد، در پی همان مرگ بر شاه گفتنهای ما می رود تا برای همیشه از گردونه تاریخ بیرون افکنده شود. یگانه راه رهایی این سرزمین این است که جوانانش به پا خیزند و کاری کنند که فریدون با ضحاک کرد. باید تسلیم شدن یا سپر افکندن در برابر دیو جز گزند دستاورد دیگری ندارد. ولی همچو جان و سر پربها، نهد بخرد در اندر دم اژدها. چه پیش آیدش جز گزاینده زهر، کش از آفرینش چنین است بهر. تو را ای پسر گر چنین است رای، بیارای کارو بپرداز جای. با این همه به پسر میگوید بسیار، من که میدارم زیان خواهید دید، ولی اگر رای تو این است من میپذیرم. برو بیارای کارو بپرداز جای، یعنی از اینجا برو آنچه که میخواهی انجام بده، برو به دیدن برادرانت. پرستنده چند از میان سپاه، پرستنده یعنی پرستار یا کارگزار، پرستنده چند از میان سپاه، بفرمای کایند با تو براه. ز درد دل اکنون یکی نامه من، نویسم فرستم بدان انجمن. مگر باز بینم تو را تندرست، که روشن روانم به دیدار توست. بگوید بسیار خود، تو برو، من هم یک نامه می نویسم و من هم به عنوان یک پدرانه نامه خواهم نوشت که شاید بتوانم آتش خشم آنها را فرو بنشانم. یکی نامه بنوشت شاه زمین، به خاور خدای و به سالار چین. خاور خدای همان سلم است که بر اروپا فرمان میراند. سر نامه کرد آفرین خدای،
که جا هست و باشد همیشه به جای. چون این گفت که نامه پندمند به نزد دو خورشید گشته بلند، دو سنگی دو جنگی دو شاه زمین، یکی شاه خاور یکی شاه چین. نخواهم همی خویشتن را کلاه، کلاه یعنی تاج پادشاهی، من تاج پادشاهی نمیخواهم. نخواهم همی خویشتن را کلاه، نه آکنده گنج و نه تخت و سپاه. سه فرزند را خواهم آرام و ناز، آنچه از جهان میخواهم سه پسران من در آرامش و ناز باشید. سه فرزند را خواهم آرام و ناز، از آن پس که دیدیم رنج دراز. من رنج دراز دیدم در زندگانی خود. برادر کزو بود دلتان به درد، اگرچه نزد بر کسی باد سرد، یعنی رفتار بدی نداشت، سخن ناخوشایندی نگفت. دوان نامد از بهر آزارتان، دوان با شتاب نیامد از بهر آزارتان. همان آرزومند دیدارتان، بیفکند شاهی شما را گزید. چنان که از ره نامداران سزید، ز تخت اندر آمد به زین برنشست، برفت و میان بندگی را ببست. آمد که شما را بندگی کند، تاج و تخت پادشاهی رها کرد. ایران میخواهید مال شما، تاج و تخت پادشاهی از آن شما. این پسر این گونه رفتار میکند با شما، جز مهر شما در دل ندارد. بدان کو به سال از شما کهتر است، نوازیدن کهتر اندر خور است. از جایی که از شما کوچکتر است به سن، بدان کو به سال از شما کهتر است، نوازیدن کهتر اندر خور است. سزاوار است که او را نوازش کنید. گرامیش دارید و نوشه خورید، چو پرورده شد تن روان پرورید. با هم خوش باشید، به ناز باشید با یکدیگر، به مهر باشید به یکدیگر، به شادی بنشینید. سرانجام ایرج با دلی سرشار از مهر برادران به دیدارشان میرود. چو تنگ اندر آمد به نزدیکشان، نبود آگه از رای تاریکشان. پذیره شدندش به آیین خویش، سپه سر به سر باز بردند پیش. چو دیدند روی برادر به مهر، یکی تازه تر برگشادند چهر. دو پرخاشجوی با یکی نیک خوی، گرفتند پرسش نه بر آرزوی. دو دل پر ز کینه یکی دل به جای، آن دوتا دلشان پر ز کینه، این یکی دیگری نه، بسیار بسیار آرام. برفتند هر سه به پرده سرای، به ایرج نگه کرد یک سر سپاه. این بخش را خواهش میکنم به یاد داشته باشید تا به داستان سیاوش برگردیم. در داستان سیاوش هم دیدیم، به یاد دارید در نشست پیشین، هنگامی که گرسیوز برمیگشت به خانه، دید که سپاهیان توران با یکدیگر پچ پچ کنان سخن میگویند و سیاوش را میستایند، زیباییش را، بالای بلندش را، هنر رزماوریش را، هنر بزمسازیش را، همه هنرهایش را میستایند. میگویند او براستی برازنده پادشاهی است. اینجا نیز چنین است. به ایرج نگه کرد یک سر سپاه سلم و تور همه نگاه کردن به ایرج. به ایرج نگه کرد یک سر سپاه، که او بود سزاوار تخت و کلاه. فراوان بگفتند با یکدیگر، از آن پرهنر شاه و آن بوم و بر. این گونه خوش آمدگویی ها درباره سیاوش دیو رشک را در دل گرسیوز به تاخت و تاز برانگیخت. اینجا نیز ببینیم به ایرج نگه کرد یک سر سپاه، که او بود سزاوار تخت و کلاه. بی آرامشان شد دل از مهر او، دل از مهر و دیده پر از چهر او. سپاه پراکنده شد جفت جفت، همه نام ایرج بودند در نهفت.
سپاهیان 2-2 به ستایش ایرج پرداختند که به راستی این است آن سرو و آزادی که برازنده تاج و تخت شهریاری است که هست این سزاوار شاهنشهی، نه سلم و نه تور، که هست این سزاوار شاهنشهی، جز این را نزیبد کلاه مهی. لشکریان سلم و تور با دیدن چهره باز و خندان و زیبا و دلارام ایرج همگی او را سزاوارتر از سلم و تور برای نشستن بر تخت شاهنشهی می‌بینند. این نگاه ستایشگرانه سپاهیان بر خشم و رشک سلم که همان اروپا باشد افزود. شما گمان میکنید اروپایی ها همکاری خواهند کرد که حکومت ننگین دامن اسلامی بیافتد و مردم ایران به بهروزگاری برسند؟ هرگز هرگز. اروپا تا زمانی که جهان به گرد خود میچرخد، زمین به گرد خود میچرخد، اروپا با ما سر دشمنی خواهد داشت. به لشکر نگه کرد سلم اسکران، همون اروپا سلم به لشکر نگه کرد سلم اسکران، سرش گشت از کار لشکر گران. به خرگه در آمد دلی پر ز کین، جگر پر ز خون ابروان پر ز چین. سراپرده پرداخت از انجمن، یعنی خلوت کرد، خود و تور بنشست با رایزن. سراسر پرداخت از انجمن یعنی همگان را از پرده سرا بیرون افکند، بیرون راند تا در تنهایی با تور به رایزنی بنشیند. سخن شد پژوهنده از هر دری، ز شاهی و از تاج هر کشوری. به تور از میان سخن سلم گفت که یک یک سپاه از چه گشتند جفت. میپرسد که چرا سپاهیانی که پراکنده بودند هنگامی که ایرج رسید یک یک سپاه همه گشتند جفت. به هنگامه بازگشتن ز راه نکردی همانا به لشکر نگاه، که چندان کجا را بگذاشتند یکی چشم از ایرج نبرداشتند. چهره خورشید گونه و بالای سروسان ایرج آنچنان چشم و دل سپاهیان سلم و تور را به خود کرد که یک دم نتوانستند از او چشم بردارند. سلم این را یادآوری میکند به تور. ندیدی؟ دیدی؟ سپاه دو شاه از پذیره شدن دگر بود و دیگر به باز آمدن. سپاهیان من و تو به هنگام رفتن به هیچ روی آن سپاه نبودند که به هنگام بازگشتن. هر دو سپاه تو و سپاه من با دیدن ایرج دل به او بستند و دل از مهر ما گسستند. دیدی؟ سلم میگوید به تو از ایرج دل ما همی تیره بود، بر اندیشگان برفزود. آقا ما که بیشتر دلخور بودیم اکنون بر این هم بر اندوه ما افسوده شد. سپاهیان خود ما هم دلباخته او شده. سپاه دو کشور چو کردم نگاه، از این پس جزو را نخوانند شاه. ببینند این فر و بالای او، به دل برگزیدند پیوند او. همین که دیدند این فر او، شکوه او، بالای بلند او، زیبایی سرگونه او را دیدند، در از مهر ما گسیختند. دیگر ما را به شاهی خود نمیخواهند، میخواهند او پادشاهشان باشد. از این رو ایرج نه تنها پادشاه ایران خواهد بود، اروپا و اون بخش‌های تا چین رو هم خواهد گرفت، آسیای میانه تا چین. اگر بیخ او نکسلانی ز جای، اگر او رو نکشی، اگر بیخ او نکسلانی ز جای، ز تخت بلندت کشد زیر پای. ببینید، برابر بگذارید این سیاهی که در دل سلم هست و اون سپیدی و روشنایی و فروغ که در دل ایرج هست. ایرج به پدر میگوید پدر جان چرا نگرانی؟ من که چیزی نمیخواهم، نه تاج نه تخت نه پادشاهی. میروم به دیدار برادرانم، آنها برادران منند.
من مهر اونها رو میخواهم، نه تاج و تخت پادشاهی. بر این گونه از جای برخاستند، همه شب همی چاره آراستند. چو برداشت پرده ز پیش آفتاب، برآمد سر کینه جویان ز خواب. دو بیهوده را دل بدان کار گرم، که دیده بشویند هر دو ز شرم. برفتند هر دو گرازان ز جای، نهادند سر سوی پرده سرای. چو از خرگه ایرج به ره بنگرید، پر از مهر دل پیش ایشان دوید. همین که بامداد فردا، همین که ایرج آنها رو میبیند، با دلی پر از مهر پیش ایشان دوید، میرود شتابان به سویشان. برفتند با او به خرگه درون، سخن بیشتر بر چرا رفت و چون. یعنی به جای مهر ورزیدن، این چرا چنین شد، آن چرا چنین شد. بدو گفت تور ار تو از ما کهی. تور برادر میانی است. ایرج میگوید اگر تو از ما کوچکتری، چرا برنهادی کلاه مهی. تو را باید ایران و تخت کیان، مرا بر در ترک بسته میان. اینجا واژه ترک درست است، چرا؟ چون مرز چین است، همون ترکستان. برادر که مهتر به خاور برنج، اون برادر دیگر که سلم است در خاور، در اروپا برنج. به سربر تو را افسر و زیر گنج، بر سرت تاج پادشاهی و در زیر پایت گنج. ببینید فراخی دامنه رشک ورزیدن این دو نابرادر. چون این بخششی کان جهان جوی کرد، همه سوی کهتر پسر روی کرد. چو از تور بشنید ایرج سخن، یکی پاکتر پاسخ افکند بن. ببینید پاسخ ایرج چیست. بدو گفت که ای مهتر کام جوی، اگر کام دل خواهی آرام جوی. این همه خشم برای چیست برادر من؟ نه تاج که ای خواهم اکنون، نه گاه. گاه یعنی اون پایگاه پادشاهی یا تخت. نه تاج کهی خواهم اکنون، نه گاه. نه نام بزرگی، نه ایران سپاه. من ایران نخواهم، نه خاور، نه چین، نه شاهی، نه گسترده روی زمین. بزرگی که فرجام آن تیرگی است، بدان برتری بر بباید گریست. سپهر بلند ار کشد زین تو، در انجام خشت است بالین تو. مرا تخت ایران اگر بود زیر، کنون گشتم از تاج و از تخت سیر. سپردم شما را کلاه و نگین، مدارید با من شما هیچ کین. مرا با شما نیست جنگ و نبرد، روان را نباید بر این رنجه کرد. زمانه نخواهم به آزارتان، اگر دور مانم ز دیدارتان. جز از کهتری نیست آیین من، مباد آز و گردن کشی دین من. واژه دین را در اینجا بنگرید. نباشد مباد آز و گردن کشی دین من. واژه دین در اینجا برابر بگذارید با آنچه که امروزه میگوییم دین. بارها گفتم که در بینش ایرانی دین یعنی وجدان، دین یعنی راه زندگی، شیوه زیستن. در گستره این بینش نوروز ما دین ماست، فرهنگ ما دین ماست، وجدان ملی ما دین ماست، نه آن دینی که از بالا آمده باشد. چو بشنید تور این همه سر به سر، به گفتارش اندر نیاورد سر. تور از سخنان ایرج هیچ نفهمید، نمیتوانست بفهمد. چرا؟ چون سرشتش سرشت دیگری است. انگاری که ایرج با زبان دیگری سخن میگوید. همان گونه که آخوندها و سران سپاه ننگین دامن اسلامی سخن ما را نمیفهمند. همان گونه که سران و کشورداران سرزمین‌های اروپایی که همگی از نوادگان سلم هستند سخن ما را نمیفهمند.
تور هم نفهمید که ایرج چه میگوید. نیامد گفتار ایرج پسند، نه نیز آشتی نزد او ارجمند. ز کرسی به خشم اندر آورد پای، همی گفت و برجست هزمان ز جای. هزمان کوتاه شده هر زمان است که در اینجا یعنی در دم. یکایک برآمد ز جای نشست، گرفت آن گران کرسی زر به دست. یکایک یعنی ناگهان. در بسیاری از جاهای شاهنامه یکایک یعنی ناگهان، در جا. بزد بر سر خسرو تاجدار، از او خواست ایرج به جان زینهار. نیاید گفت ایش ترس از خدای. کرسی زر رو میزند بر سر ایرج. ایرج میگوید آقا نیاید هیچ ترس از خدای، نه شرم از پدر خود همین است رای. مکش مرا کت سرانجام کار، بپیچاند از خون منت روزگار. اگر مرا بکشی روزگار تو تیره و تار خواهد شد، خون من دامنت را خواهد گرفت. آخوند نکن این کار با فرزندان ایران. خون این بچه های ایران آنچنان دامن ننگینت را خواهد گرفت که به دوزخ بگریزی. بپیچاند از خون منت روزگار. مکن خویشتن را ز مردم کشان، که از این پس نیابی ز من خود نشان. برای چی میکشی؟ چرا دستت را به خون برادر میآلایی؟ آنچه که میخواستی که من دادم به تو. پسندی و هم داستانی کنی، که جان داری و جان ستانی کنی. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. سپاه اندرون باشد و سنگ دل، که خواهد که موری شود تنگ دل. ببخشید سیاه نه سپاه. سیاه اندرون باشد و سنگ دل، که خواهد که موری شود تنگ دل. بسنده کنم زین جهان گوشه ای، به کوشش فراز آورم توشه ای. از تاج و تخت پادشاهی چشم می پوشم و می روم تا با کار و کوشش و دستنج خودم زندگی بگذرم. همه از آن شما. به خون برادر چه بندی کمر، چه سوزی دل پیر گشته پدر. جان خواستی یافتی خون مریز، مکن با جهاندار یزدان ستیز. سخن را چو بشنید پاسخ نداد، دلش بود پر خشم و سر پر ز باد. یکی خنجر آبگون برکشید، سراپای او چادر خون کشید. بدان تیز زهر آبگون خنجرش، همی کرد چاک آن کیانی برش. فرود آمد از پای سرو سهی، گسست آن کمرگاه شاهنشهی. دوان خون از آن چهره ارغوان، شد آن نامور شهریار جهان جوان. سر تاجور زان تن پیلوار، به خنجر جدا کرد و برگشت کار. بیاگند مغزش به مشک و عبیر، فرستاد نزد جهان بخش پیر. فرستاد نزد پدرش. چون این گفت کینت سر آن بیاز، که تاج نیاکان بدو گشت باز. کنون خواه تاجش ده و خواه تخت، شد آن سایه گستر کیانی درخت. برفتند باز آن دو بیداد شوم، یکی سوی ترک و یکی سوی روم. پس از کشتن ایرج سر او را بریدند، فرستادن برای پدر که بفرما حالا میخوای تاج بر سرش بگذاری. این برادرکشی بیشرمانه از سوی سلم و تور که امروزه میتوان آنها را اروپا و چین نامید، که میبینیم درست همان کار را پی گرفتن در ایران، پایان بخش بهروزگاری و بهزیوی ایرانیان و تورانیان و اروپاییان و سرآغاز رزمنامه ایرانیان است. تا زمانی که این رخ نداده بود،
جنگ هایی در کار نبود. این سرآغاز بخش رزماوری شاهنامه است. فریدون از دست دو فرزند دیوخوی خود دچار چنین خشمی می شود که جز با دیدن سرهای بریده آنها آرامش نمی‌یابد. اگرچه دیدن سرهای بریده دو پسر پایان بخش زندگی پررنج او خواهد. آماج من از آوردن این داستان در اینجا نشان دادن همانندی بسیار شگفت‌انگیز میان داستان ایرج و داستان سیاوش بود. در نشست آینده به داستان سیاوش برمیگردیم. افشین گرامی اگر نکته‌ای هست در میان بگذارید، اگر نه که برای نشست آینده. بله سپاس پدرم. فقط یه نکته هم خواستم بگم اینجا و اون این هستش که من اصلا دلیل آشنایی من با تاریخ ایران و اینا با همین کتاب جنگ‌های 700 ساله ایران و روم شروع شد و این کتاب من بارها خوندم و دقیقاً بیشتر وقتام رومی ها هستن که حمله میکنن، رومی ها هستن که غارت میکنن و ایرانی ها اکثرا بیشتر وقت دارن دفاع میکنن. یعنی میخوام بگم که من میدونم که و بعدم راجع به توطئه 57 و این کودتایی که به وسیله غربی ها انجام شد در ایران و البته خب اشتباهات مردم ایران هم بود، همه از کوچیک تا بزرگ، و این اتفاقا این بلاها سر ما اومد. ولی فقط می‌خواستم اینو بگم که امروز مردم یعنی من خب اروپا هم رفتم، آمریکا هم که دارم زندگی میکنم، من دارم میبینم که مردم معمولی در غرب قربانی همین سیاستمداران فاسدن. یعنی اگر قبلا آزار این سیاستمداران فقط به کشورهای دیگه میرسید، امروز دیگه ما داریم میبینیم که مردم آلمان دارن اعتراض میکنن، مردم انگلیس دارن، یعنی همه جا مردم قربانی این سیاستمدارانن و این سیاستمداران دارن برای یه سری بانک و یه سری کورپوریشن و کمپانی بزرگ کار میکنن، برای در حقیقت کارگزار اونها هستن و با این صندوق رأی و این دموکراسی ساختگیشون کلا سر مردم خودشون هم گذاشتن و همه این کشورها الان ناآروم و ناراضی ان مردمش به خاطر اینکه داره بهشون ظلم میشه. من فقط میخوام بگم که اروپاییان وقتی مثلا اشاره میشه منظور مردم اروپا نیست، منظور همه سیاستمدارانن که به امید اینکه واقعا این هم دستشون کوتاه بشه. همین فقط خواستم این اضافه کنم که ما با اروپاییان مشکل نداریم. مسئله اون بسیار خوب بود که گفتی. من هم همیشه اگه به یاد داشته باشی همیشه واژه مردم رو گرامی داشتم. ببینید در بینش ایرانی مردم از هم جدا نیستن، مردم پاره پاره نیستن، مردم سراسر زمین. اینکه شاهنشاه داریوش میگوید که اهورامزدا خدای بزرگی است که این زمین آفرید، که آن آسمان آفرید، که مردم آفرید و شادی را برای مردم آفرید. این مردم اروپایی، روسی، چینی، ژاپنی، هندی، آفریقایی، سیاه، سپید، سرخ، همه مردمند از دید ایرانی. ولی هنگامی که ما میگوییم اروپاییان، بیشتر نگاه ما به کسانی که آن ساختار سیاسی رو پدید بیاورند. حالا میشود نخست وزیر، میشود نماینده پارلمان، هرچی، یا میشود همون کمپانی های بزرگ که میخواهد بچاپد هم مردم خودش را هم مردم سرزمین های دیگر را. اینجاست که من اینها رو، البته آنها را، یعنی ایرانی ها را برتر از اونها نمیدانیم. چرا؟ چون بلند پایگانی که امروز در کشور ما فرمان روایی میکنن، اینها که بسیار فرومایه‌تر از چرچیلن، بسیار فرومایه‌تر از امانوئل ماکرون و دیگران هستند. بنابراین ما فرق نمیگذاریم. آماجم از واژه ما یعنی ما ایرانیان. از دید ما فرق نمی کند ایرانی باشد، لبنانی باشد، نمیدونم چینی باشد، همین که بد است، اگر خوب است. من ویکتور هوگو رو که نمیارم در کنار امانوئل ماکرون بنشونم، من تولستوی رو که نمیارم کنار پوتین بنشونم، داستایوفسکی رو گرامی میدارم. اینها همه بزرگان مردمند و ما هم مردمیم. ولی این بزرگانی که این همه خون میریزن بر زمین، این همه ایران رو تباه میکنند تنها به خاطر کینه‌ای که نسبت به ایرانیان دارن. سپاسگزارم که نکته رو به میان کشیدی. سپاسگزار از شما و تا دیداری بعد. سپاس. بدرود.